گرفتن و مادامی که اینجا سوالهای خیلی زیاد پیش ماست، خواستیم که این سوالها را بر شما جواب میگیم. بعداً انشاءالله خدا خواسته باشد جمعه دیگر دوام آن قصه ای که ابو حنیفه چگونه به دنیا آمد و چگونه صاحب مذهب شدند و چگونه چی مقدار حدیث از خود کردند و چقدر مسئله را در چندین مسئله، چندین هزار مسئله اجتهاد کردند، انشاءالله به سمع شما میرسونیم. الحال میخواهم که وقتی بسیار دیگر نگیریم، سوالهایی که زیاد آمدگی از جواب اینها را به شما میرسونم. بسم الله الرحمن الرحیم. داملای محترم، به سوال من جواب دهید. کسانی که نماز فرض است نمیخوانند، ختم قرآن کردن حقوق دارند؟ یعنی کسی که نماز نمیخواند لیکن در ختم هایی که ختم قرآن میکنیم، آیا در آنها اشتراک کردن اینها جایز است یا نه؟ ترمذی میگوید لا يرون شيئا من الاعمال تركه كفر من الاعمال الصلاة. لا يرون اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم، صحابه پیغمبر خدا در ترک هیچ چیز میگوید آدم کافر نمیگفتند، مگر در ترک نماز آدم کافر میگفتند. اصحاب پیغمبر خدا همگی اتفاق بر این بودند که کسی که اگر نماز نمیخواند او را حکم به کفر میدادند. ما در باب نماز به فکر صحبت ها داشتیم، لکن آدمی که نماز نمیخواند، حالان که برای قپیدن قرآن جایز نیست، برای چگونه مثال ختم قرآن میکند؟ یک سوال عجیبی هست، مثل که یک زمان مردم از هندوستان برای زیارت حضرت امیرجان آمده بودند، مولوی های کلان آمده بودند. وقتی ما نزد اونها رفتیم، اونها با زبان عربی صحبت میکردند. وقتی اینجا برادرها سوالشون کردند که ماه رمضان بود، گفتند یک قسم مردم ما روزه میگیره ولکن نماز نمیخواند، آیا روزه اونها درست است؟ اونها حیرت دماندند که نخواه آدم بی نماز روزه بگیره. حال روزه برای آدم مسلمان است، آدمی که نماز نخواند روزه برای چی فایده دارد؟ از این خاطر آدمی که نماز ندارد و چگونه ختم قرآن میکند؟ در پاره 29 از قرآن والله اعلم سوره قلم است، ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین. جنتی ها از دوزخی ها میپرسیدند ای مردم دوزخی، آیا چرا شما دوزخی شدین؟ اونا چی میگفتند؟ لم نکن من المصلین، ما در دنیا از جمله نمازخوان ها نبودیم، ما به سبب آنه که نماز نداشتیم، عبادت خدا را که نمی کردیم، امروز وارد دوزخ شدیم. اینا البته در دنیا هم روسیا هستند، در آخرت هم دوزخ هم جای اینا هست. کسی که نماز نمی خواند، کسی نماز نمی خواند میگوید مسلمان هستم، مثل همونی هست که در تمام فحش و فحشا حاضر است، میگه دل من تازه است. برای آدم بی نماز هیچ حاجت نیست در ختم قرآن نشستن، بلکه حرکت کند که از دنیا با نماز بگذرد.